درود، من بیگممتی هستم. اینجا گاروند و این قسمت 12 از دوره فصل دوم دوره فوجیتوه. داریم به کوب پشت همدیگه ویدیوها رو ضبط میکنیم که کاچی بعضی چیه. خب من رفتم سراغ هومورک جلسه پیش، اما قبل از اون اگر که من رو سابسکرایب نکردید لطفا من سابسکرایب کنید. اگر دوست دارید که برنامه‌نویسی یاد بگیرید، لاراول، PHP، پایتون، هوش مصنوعی و الو بله، حتما منو سابسکرایب داشته باشید، چون کلی ویدیوهای جذاب داریم. اگر من از یوتیوب تماشا نمی کنید لطفا به یوتیوب گاروند بیایید، برام کامنت بذارید، ویدیو رو لایک بکنید، نظراتتون رو میخونم. اگرم فوجیتو رو از ابتدا ندیدید لینکش بالا سمت راست میاد، پلیلیست از ابتدای فصل 1 میتونید ببینید. ما جلسه پیش رفتیم سراغ هومورک و رسیدیم به ارور للو باید بریم سراغ هومورک پالیسی. اول کاری کنترل پی رو میزنم و میرم سراغ هومورک پالیسی. اوکی جان داداش، میدونم میخوای ارور بخوری، میدونم. تمام اینا رو سلکت کن، ریترن بکن، ترن بکن ترو. فعل هم ملازمین ترو رو هم اشتباه نوشتیم، ترو. اوکی، برای کرییتش که اینجا هستیم این باید در واقع تیچر باشه، تیچر که دیگه خودش بول میشه فکر کنم اینجا. نال. اوکی این دیگه بولیان قطعه به یقین. خب این اولین ارورمون برطرف شد. F5 بزنیم. میگه که سشن homework create این نداریم، اینو سشن homework create اصلا نداریم. باید بریم به web.php و اینجا به سراغ سشن تاپیک و بگیم که جای تاپیک تو باید بشی هوم ورک و اینم باید بره به هوم ورک کنترلر. خب حالا میگه که سشن هومورکس نداریم، این ریلیشن توی سشنه. جای اشتباهی اومدم، session.php مدله دقیقا عین تاپیک. هوم ورکز که وصل میشه به هوم ورک که الان دیگه اینم داریم. کنترل F5. اوکی الان اوکی شد، یه هومورک چیزی داریم. اوکی که هیچ اروری هم نداره عملا. بریم سراغ ساختش تو هومورک کنترلر. سر کرییت اینجا هم باید یه ویوی ریترن بکنم. خب ما اینجا سشن رو میگیریم،
سشن دلار سشن و اینجا باید ریترن بکنیم یه دونه ویو که باید بره به هوم ورک دات کرییت. من از کامپکت استفاده نمی کنم، ببخشید. سشن برابر میشه با دلار سشن که هست. اوکی، اینو نداریم. من میام اینجا و این در واقع تاپیک رو داپلیکیت میکنم. هوم ورک و بریم به کرییتش یه دونه دی تایتل دی تایتل برای هومورک شد تایتل دیگه، و یه دونه هم ورکس تیبل. آره یه دونه هم باید مثل همین ایجاد بشه. آلت بگیرم که اینا تایتلاش باید تبدیل بشه به بادی و این باید تبدیل بشه به تکست ایریا، یعنی این تهو میبندیم و این اولد هم میره میشینه اینجا و دیگه اینا برداشته میشه. اوکی، تکست ایریا. اوکی، آره درست نشد. خب کنه اگه من رو این کرییت کلیک بکنم منو میبره به این نقطه ای که هست. اوکی، من خودم پر نمی کنم. فیکر گرامی، من الان اگه سابمیت رو بزنم این میره به سشن تاپیک، باید بره به سشن هوم ورک. خب که الان که بره اونجا من میرم به 403 اصلا بدون هیچ چیزی. خب من باید برم به هوم ورک ریکوست. کجاست هوم ورک؟ اینه. این آپدیتشه. استور ریکوست، استور هوم ورک ریکوست، که اینم باز باید همون حالت تیچر باشه و بیایم اینجا یه دونه تایتل میگیریم که باید باشه. یه مینه 4 تایی داره، یه مکس 255 داره و یه بادی میگیریم که اینم همچنان required باید باشه. یه مینه 10 تایی داره، یه مکس 2048 تایی. همین به نظرم کمی اوکی. بعد بریم به هوم کنترلر. اینجا کنار این ریکوسته
سشن رو هم بگیریم و اینجا بگیم که دلار سشن homeworks create request، البته که all نه، validated اوکی و validated اوکی و اینجا هم باید ریترن بکنیم تو روت فکر کنم سشن، آره سشن دات شو روت خوبی باشه و به عنوان پرومتر سشن رو پاس میدیم که همین دلار سشنیه که اینجا هست و اینجا بهش میگیم که with success اوکی ویت کن success اشتباه نوشتم. چرا اشتباه نوشتم؟ جای دیگه نوشتم اینو. چرا یادم میره؟ آره اینجوریه یو ای دوتا اوکی برگرد جایی که بودیم success اوکی homework created successfully اوکی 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 درست نوشت. میتونم این دبلیو رو هم کوچولو بنویسم فرقی نداره. خب تست بگیریم ببینیم میشه یا نه. الان که 403 خوردم منو برگردون اینجا بیام به هومورک اینا رو پر بکنم سابمیت بکنم میگه که request authorized must be bool اوکی باید بریم به استور هومورک ریکوست این رو مساوی نال قرار بدیم. یه بار دیگه بفرست اینو 403 خورده اوکی وات اون برای همین اشتباه رو کردم. کجا بود؟ نه اونجا توی هومورک پالیسی بود فکر کنم. اونجا چیز دیگه نوشتم نامساوی نال یوزر سشن تیچر داشته باشه دیگه تو رو برگرده. اگه نال باشه که فایده ای نداره که. به چجوری برگشت این قضیه؟ هر لحظه این داره عجیب تر میشه. اوکی میگه که add title fillable mass assign خوردیم باید بریم توی homework تو مدل اینجا یه protected fillableی ببندیم که اولیش باید تایتل باشه و دومیش باید با دی باشه. من چیه چه الان چیزی روشنه اینجا که داره من پیشنهاد میده.
میتونم بدونم. یه چیزی دارم به من پیشنهاد میده ولی نمیدونم چی داره به من پیشنهاد میده. تب 9 خاموشه. دقیقا چی داره به من پیشنهاد میده؟ جالب نیست اصلا جالب نیست. نمیدونم. چیزی داره به من پیشنهاد میده. آقا دوباره برو بفرست. اوکی. عنوانی که جدید ابداع شد. این نوشته شد. باید برم به شو توی سشن و اینجا این رو بکنم تایتل دا و گاهی هم اینجوری میشه. F5 نه این از این. بریم سراغ چیزای دیگه. ببین به نظرم اینجوری خوب نیست که اینو توی جدول نشون بدیم. حداقل به اونی که کاربره نباید یه جدولی ببینه. دیدنش اینجور جدولی هیچ خیری نداره. هم این هم تاپیک نباید جدول بشن، چون جدولش نه به درد میخوره نه قشنگه. به نظرم اینا باید کارت بشن و توی یه UL قرار بگیرن، unordered list قرار بگیرن، که کاریه که قراره توی جلسه بعدی انجامش بدیم. برای هر دوی اینا یه unordered list درست بکنیم. به نظر من که چیز بدی نخواهد بود. خیلی خوب، تا همینجا ممنون که بودید. اگر به اینجا رسیدید کامنت برام بذارید که تا آخرش رو دیدین. کامنت بذارید قوقولی قوقو که بقیه فکر کنن چرا شما کامنت گذاشتین که قوقولی قوقو. چرا باید کامنت بکنید که قوقولی قوقو؟ به هر حال مرسی و آخرت یار و پناهتون.